زوراوری مردم ما قبول ندارد. میتونه تا یک وقت معین تبسم کند بعد دلش میزنه. اگر از من حق ما بگیرن، اگر ما هیچ وقت نه تنها خاموش نمیستم، نمیدونم چی مقابلیت نشون میدم. زندگی اکسیری دیگر میخواهد. این فلسفه تفسیری دیگر میخواهد. با میخی نو و خشت کهن نو نشود این خانه که تعمیری دیگر میخواهد. در این گیرودور و تصورها از اعتقاد به کدام وسیله مناسبت خود را با خدا مثلا معین باید کرد؟ من با جای دیگر جواب دادن نمیتونم. دیروزم یک بحثی داشتیم که گفتن که ما با این باور نداریم، با اون باور نداریم. گفتم باور نداشتن چنین معنی نداره که این کار میکنیم. من تمام قدم هایی که یک قدم پیش میمونم میخواهم این قدم با سوال من که از کجا آمدم، به کجا میروم، کی من به دنیا آورده است و من کی به کجا میبرد، به همین سوال جواب داشته باشم. اگر انسان از پشت همین سوال ها رود، اگر هم طبیعت زنده میموند، هم نباتات و حیوانات زنده میموند، هم خود آدم خوشبخت‌تر میشود. شما درباره اشتراک فعال مثلا اداره های دولتی و دستگاه های دولتی در مسائل دینی چی نظر دارید؟ من فقط میخوام بگویم که هر یک ساختار باید که تهدیدی قوی امنیتی داشته باشه. هم امنیتی مثلا چی میگن، هم امنیت اجتماعی، هم امنیت خود دولتی و هم امنیتی که مثلا همون مملکت نجات بدهد. اما من خیال میکنم که با واسطه زوراوری این چیزا بودن، 1000 بار شدن و از بین گذشتن و همین اتحاد شوروی یک از سببای از بین رفتنش همین بود که میخواست که دین و مذهب و فرهنگ تعمیل کند به مردم. این هیچ امکان ندارد. مردم ما بسیار مردم امین است، به سر کسی خنجر نکشید است، نمیکشدم. از کوه بالا شد تا پامیر رفت، یا که از پامیر فرامدیم که کشته نشود و نکشنش. همین چیزا در ما نیست. برای همین زوراوری مردم ما قبول ندارد. میتونه تا یک وقت معین تبسم کند بعد دلش میزنه. با فکر میکند که برای چی سری ما اینقدر زوراوری میکنن، با فکر خودش هم میکند. اون فکر چی فکر است من نمیدونم. زمان به همین مضمون هم شما گفته بودید که آدمان با عقل سیاست را از طریق فرهنگ، هنر پیش میبرند. وقتی که شما رو در زمان شوروی حکومت شورا منع کرد برای انعکاس موضوع، شما در یک صحبت هم گفتید که مثلا موضوعی بودن که اونا تابو داشتن. پس چرا زبان اعتراض بلند کردید همون زبان؟ من خودم احترام میکنم پس ما. هر اعتراض میکنم برای شخصیت خودم. من در پیش آفریدگارم گاهی سخت شرم میدارم از آنکه اینقدر حقیرم، اینقدر ناچیزم، اینقدر ناتوانم. با همه این چیزایی که برای من داده است من اینقدر حقیر ناتوانم. نه آخه همین قرباقه را زیر کنی وقت میگه وقتی که بگیمش. من زبان اعتراض بلند نکردم، زبان اندیشه بلند کردم. اندیشه من این بود که هیچ کسی حق ندارد که بالای من گپوش تحمیل کند اگر نادرست باشه. به هر صورت شما نفوذ ایدئولوژی حکومت به مثلا بخشای ایجادی هنر نمیخواد؟ نه آخه باید نفوذش از جهت فرهنگ باشد و از جهت کمک. اگر از من حق ما بگیرن، اگر ما هیچ وقت نه تنها خاموش نمیستم، نمیدونم چی مقابلیت نشون میدم. از بچگیم واقعا پدرم میگفت که دست نزنی، گفتگی شد. برای کسی که حقیقت نداره به من روبرو نمیاد.